سلام علیکم هموطنان عزیز. هموطنان عزیز، دمی تلویزیون های خارج از افغانستان یکی از افغانای ما به نام شفیع عیار که پروگرام های دینی و پروگرام های پالیتیک و مسئله افغانستان تا بالا او شوبلاده پسش یک بسیار وقتا آقای عیار میگه که من بسیار کوشش میکنم که با سند گپ بزنم با تا که یک چیز صحیح نفهمم دربارهش گپ نزنم. مگر من یک پروگرام زیرا در یوتیوب دیدم، ما که دیدم ای آقا مثل که هیچ از قصه خبر نباشم تو ات کلکایی آمده شیشته گپ میزنه. ببینین هموطنان عزیز و آقای عیار خودت هم یک دفعه باز ببین، اگر یک دو جای از ما برات نشان میتم، اگر ما اشتباه کرده بودم میبخشی دیگه. شکل نمایش تعداد زیاد از عساکر ما توسط هلیکوپترها انتقال می‌یابند. حال دیگه جنگ سرباز است با مهاجمان طالب که اینا از جان خود گذشتن، تنها یک مقصد دارن که میکشیم و کشته شدیم و نمو دیگه شهادت ما سمیریم شو که تا 70 دانه اور خو میشیم و به جان از این کپار که ما میکشیمشان و مردار میشن و این عساکر بیچاره میدوانا مثل رمه های گوسفند این حکومت کثیف اینا را دمی پیش مرمیه از این مهاجمات تیله میکنن. سعی کنیم که در آخر روز بعد از اینکه جنگ بعد از 7 ساعت ختم میشه چند نفر عسکر بیچاره ما کشته شده. در این رویداد 50 تن به شمول 38 نظامی و 12 غیر نظامی جان باختند. 38 عسکر بیچاره ما به نام سرباز قهرمان در اینجا قتل عام میشن. برای از اینا یک کلاه موجود نیست که در سر خود بانند، یک سینه بند ضد گلوله برای از یاد داده نمیشه که در یک جایی که 100% است مرگ برای از داده شد. اگر این نمیجه عساکر امریکا یا نیتو در اون میشد، من برای شما میگم که یکشان کشته نمیشد و خاطر که او قدر مجهز میره که یا 100 دانه مرمی میزد و نمیمرد. اما عسکر بیچاره ما را این امریکا و این نیتو که رفته که ما قوای نظامی افغانستان کمک میکنیم و سال 5 بیلیون دلار میتیم و ما از آزادی از این مملکت در مقابل حمله و تجاوز بیگانه دفاع میکنیم، برای از یا یک دانه کلاه ضد مرمی و یک دانه پیشبند ضد مرمی در این حالت داده نمیشه و 5 مهاجم 38 عسکر بیچاره ما را میکشند. این آقای عیار اینجا یک دقیقه پاوزه میکنم. یک سوال ما دم اینجا بود که می خودت هدفت از کدام 38 دانه نظامی است؟ آیا به من حیث یک انسانی که ژورنالیسم خودت تقریبا دیگه در تلویزیون که باشی خب مجبور هستی دیگه یک بخش ژورنالیسم میشه و دیگه چقدر آدم پر معلومات در مورد دین، در مورد هر انسان، در این بغل در او بغل، مگر چطور توی همینجا یک اشتباه بسیار کلان کردی دیگه. خدا کنه که خودت فهمیده باشی. من دیگه زیاد تو را نمیگم چون کدام گپ نیست که ما بگویم. او معلوم دار یک گپ بود که خودت بسیار اشتباهانه همونجا گفتی و 38 دانه عسکر و عسکرای نیست که او عسکر کماندو از بالا آمده و از پایان آمده و مرده باشه. او 38 دانه از نظامی های است که در شفخانه بستر بود آقای عیار. او یک مسئله دیگه. مسئله اینجا اما آقای وزیر دفاع خو برده را نشان میتی، باز یک عکس دیگر را نشان میتی و میگه نه 2 روز پیش اینجا باز در یک جای خوش برده. مگر هم یک عکس دومی کدام آدم دیگه بیچاره رو تو در بالا انداختی؟ او آقای امو آدم وزیر دفاع نیست؟ آیا تو 2 عکس فرق کرده نمیتونی؟ نه خودت باز یک دفعه بی میره. این مالمو سانه را میارم. این بیبی که اینجا
تو میگی که ما نداشتیم. اولین کار که کرد وزیر دفاع خانه نشین ساخت، وزیر پلیس ما، وزیر رئیس امنیت ما را، وزیر داخلی ما را کلش خانه نشین ساخت. چرا؟ به خاطر از اینکه امی سیستم شیرازه بشکنه، عسکر ضعیف شه، صاحب منصب ضعیف شه. بعد از اینا آوردن سعی کنین اینی کودن آوردن ای وزیر دفاع ایده می هر جایی که میره خو میره. 10 دفعه ما دیدیم در جریان سخنرانی انت سادگی خو میره. سعی کنین یکس شه. شما میگین آقا ایار که یک روز بوده، 10 دفعه بوده. ایله 2 روز پیش در این مجلس بزرگداشت سید خیلی اینه در اینجا سعی کنین اینی از 2 روز پیش از این گنده است. این همایش بهانه‌ای شده برای حرفای ناگفته برخی از اهل، حرفای ناگفته برخی از حرفای ناگفته برخی از اهل، حرفای ناگفته برخی از اهل. آقای عیار، همین نفر دومه که نشان دادی همین دیگه کس بود. متاسفانه یک ذره هم یک سار صحیح که مردمای ناقه بیچاره را بیاده دغم نپر. تو مردکه مچم در کدام چرد رفته بود خدا میدانه. تو عکس از او را گرفتی حالا که اینه وزیر دفاع را خو برده. او وزیر دفاع نیست. او وزیر دفاع خو برده است. من در او نمیگم که حالا من دفاع وزیر دفاع را میکنم. او شاید 1000 جای خوش برده باشه، مگر همی خودت هم عکس صحیح پیدا کن. دیگه فعلا خداحافظی میکنم و من این ویدیو را در فیسبوک اگه تانستم برات برسانم که اگه بتانی خودت یک ذره دمی تحقیقاتت متوجه شوی، چون خودت وقتی که میگی که ما با اسناد گپ میزنم باید داره یک ذره با اسناد گپ بزنی. خداحافظ.